گل نکنیم. در فرودست انگار کفتری میخورد آب، یا که در بیشه دور سیره‌ای پر میشوید، یا در آبادی کوزه‌ای پر میگردد. آب را گل نکنیم، شاید این آب روان میرود پای سپیداری تا فرو شوید اندوه دلی. دست درویشی شاید نان خشکیده فرو برده در آب. زن زیبایی آمد لب رود، آب را گل نکنیم، روی زیبا دو برابر شده است. چه گوارا این آب، چه زلال این رود. مردم بالادست چه صفایی دارند، چشمه هاشون جوشان، گاوهاشان شیرافشان باد. من ندیدم دهشان، بیگمان پای چپرهاشان جا پای خداست. ماهتاب آنجا می کند روشن پهنای کلام. بیگمان در ده بالادست چینه ها کوتاه است. مردمش می دانند که شقایق چه گلیست. بیگمان آنجا آبی آبیست. غنچه ای می شکفد، اهل ده با خبرند. چه دهی باید باشد، کوچه باغش پر موسیقی باد. مردمان سر رود آب را میفهمند، گل نکردندش. ما نیز آب را گل نکنیم.